دوستان سلام. ممکنه شما در حین رانندگی یک حالت ایستایی یا کشش از عقب خودرو احساس کنید، یعنی به گونه‌ای که خودرو به سمت عقب کشیده میشه و یه حالت سکته ایجاد پیدا میکنه. این حالت رو بهش میگن کپ کردن و شاید شما از تعمیرکارها و برقکارها این اصطلاح شنیده باشید. توی این ویدیو قراره با هم یاد بگیریم خرابی چه قطعاتی باعث میشه که این حالت، یعنی کپ کردن در خودرو، به وجود میاد. اولین قطعی که خرابی اون باعث ایجاد حالت کپ کردن میشه، همونجور که تو دست من میره، شمع و وایر هستش. اگر وایر نتونه به خوبی ولتاژ را از کوئل به روی شمع انتقال بده و در این میان برق دزدی صورت بگیره یا قطع در واقع انتقال جریان صورت بگیره، باعث میشه که این شمع به خوبی جرقه نزنه و در واقع یکی از سیلندرهایی که اون شمع یا وایر مربوط به اون هستش باعث میشه که به خوبی جرقه نزنه یا اصلا جرقه نداشته باشه یا جرقه ضعیفی داشته باشه و این حالت به وجود بیاد. اما اگر وایر به طور کامل قطع باشه، اصلا انتقال قدرتی وجود نداره، انتقال ولتاژ صورت نگیره، همین مورد باعث ایجاد سه‌کار کردن در خودرو میشه. پس دقت کنید، زمانی که به صورت کامل ایراد داشته باشه این وایر، ولتاژ رو انتقال نده، باعث ایجاد سه‌کار کردن میشه که من ویدیوشو تهیه کردم، دلایلش رو بررسی کردم و لینکش این بالا میذارم. اما اگر ولتاژ به خوبی منتقل نده، یه برق‌دزدی داشته باشه، حالت کپ کردن به وجود میاد. خب این از وایر. نشونه‌هاش چیه؟ اگه دقت کنید، داخل سری وایر خطوط سفید رنگی هستش که این به دلیل فرار جرقه یا همون برق‌دزدی این وایر هستش که باعث میشه به جایی که روی شمع این جرقه بشینه، در اطراف سرامیک شمع و اطراف این وایر پخش میشه. اما شمع چطوری باعث میشه که کپ کردن ایجاد بشه؟ ببینید، اولا ممکنه شمع درست بسته نباشه، به صورت کامل و محکم بسته نباشه روی سرسیلند. دوما فاصله بین دهانی شمع یک فاصله استانداردی وجود داره و شما باید گپ شمع رو ازش مطمئن باشید. این فاصله دو پلاتین باید 9 دهم باشه. ضمن اینکه ممکنه سرامیک ها هم دچار شکستگی شده باشه و از داخل سرامیک هم برق‌دزدی مشاهده بکنید. در بعضی مواقع سرامیک شمع جدا میشه از قسمت در واقع رزوه شمع و این حالت هم باعث میشه که ناقص جرقه بزنه و به نوعی حالت کپ کردن ایجاد بشه. همچنین ممکنه روی در واقع پلاتین شمع جرم، روغن، کثیفی مانع از ایجاد جرقه کامل بشه و حالت کپ کردن در خودرو مشاهده کنید. دومین عاملی که باعث میشه که در واقع حالت کپ کردن ایجاد بشه، خرابی سنسور دریچه گاز هستش. در دورهای پایین اگر حالت کپ کردن مشاهده کردید یا زمان شروع حرکت، یکی از دلایلش ممکنه همین خرابی سنسور دریچه گاز باشه. ببینید، زمانی که شما میخواید شروع به حرکت کنید و پدال گاز رو فشار میدید، اگر اطلاعات درستی این سنسور از میزان باز شدن پولکی دریچه گاز یا همون فشرده کردن پدال گاز به ECU ارسال نکنه، ECU پاشش درستی روی سیلندرها اعمال نمیکنه توسط سوزنها و همین عامل باعث میشه که حالت کپ کردن به وجود بیاد. من راجع به سنسور دریچه گاز یک ویدیوی مفصلی تهیه کردم و در کانال گذاشتم که لینکش بالا میذارم، اونم رو توصیه میکنم که حتما ببینید. اما سومین در واقع دلیل کپ کردن در واقع سنسور اکسیژن هستش. خب سنسور اکسیژن در خودرو یک وظیفه بسیار مهمی داره، اون هم اندازه‌گیری مقدار اکسیژن در گازهای خروجی و ارسال این اطلاعات به ECU هست. ECU طبق اطلاعاتی که سنسور اکسیژن ارسال میکنه متوجه میشه که آیا در واقع هوا و سوخت به یک نسبت استاندارد در درون محفظه احتراق داره سوخته میشه یا نه. به همون میزان هم پاشش سوخت رو افزایش یا کاهش میده. خب حالا اگر سنسور اکسیژن مقدار اکسیژن خروجی رو بیش از اون چیزی که هست نشون بده،
ECU برای در واقع بالانس کردن نسبت سوخت هوا یا اصطلاحاً نسبت استیکیومتری مجبوره که مقدار سوخت بیشتری پاشش کنه. بنابراین اگر اکسیژن بالایی نشون میده یعنی هوای زیاد درون محفظه احتراق هستش، سوخت کمه، ECU سوخت رو افزایش میده. از طرفی اگر میزان اکسیژن رو پایینتر از حدی که وجود داره نشون میده، ECU احساس میکنه که میزان هوای ورودی نسبت به مقدار سوختی که پاشش میده کمتر هستش و میزان پاشش سوخت رو کم میکنه که در هر دو حالت باعث ایجاد حالت کوب کردن خودرو میشه. اما یکی دیگه از قطعات و سنسورهایی که باعث ایجاد حالت کوب در خودرو میشه سنسور مپ هستش. سنسور مپ خودتون میدونید که وظیفه اون اندازه‌گیری فشار هوای مانیفولد هستش. ممکنه حالا سنسور تیمپ هم باشه که در خودروهای جدید همه سنسور تیمپ هستش، یعنی هم فشار و هم دمای هوای مانیفولد رو اندازه‌گیری میکنه. خب زمانی که این سنسور باعث خرابی این سنسور باعث ایجاد کوب شدن میشه، چه موقعی هست؟ موقعی که شما دنده رو میخواید تعویض کنید یا موقعی که پدال گاز رو به یک باره رها میکنید. این سنسور فشار هوا رو درست اندازه‌گیری نمیکنه. اگه خراب باشه ECU طبق اون احساس میکنه که فشار هوای ورودی بیش از حد یا کمتر از حد هستش و همون جوری که سنسور اکسیژن باعث پاشش کم یا زیاد بشه، همین سنسور هم باعث میشه که ECU پاشش سوخت کم یا زیادتر از آن چیزی که خودرو نیاز داره اعمال کنه. بنابراین باعث ایجاد کوب کردن خودرو میشه. اما یکی دیگه از عواملی که باعث کوب کردن خودرو میشه مخصوصا در دورهای بالاتر، پمپ بنزین و یا فیلتر بنزین هستش. پمپ بنزین اگه ضعیف باشه، فشار اون به حد استاندارد که همون 3.5 بار هستش نباشه و یا فیلتر بنزین اگه گرفته شده باشه، کثیف شده باشه و مسیر و عبور سوخت به درستی تنظیم نباشه، باعث میشه که در زمانی که شما در دورهای بالاتر پدال گاز را فشار میدید و نیاز به در واقع جریان سوخت بیشتری هستش به سمت ریل سوخت، این جریان به حد اندازه و کافی صورت نگیره و همین عامل باعث میشه که در واقع ماشین کوب کنه و این حالت به وجود بیاد. اما ششمین قطعه‌ای که خرابی اون باعث در واقع کوب کردن خودرو میشه، در واقع سوزن‌های انژکتور و کثیفی اونها هستش. سوزن‌های انژکتور زمانی که سوخت بهشون میرسه، وظیفه پاشش سوخت رو در محفظه احتراق دارن. وقتی از ریل سوخت سوزن‌ها باید پاشش سوخت رو صورت بدن، اگر فیلتر داخل اونها گرفته باشه، اگر سوزن اونها کثیف شده باشه، باعث میشه پاشش به میزانی که ECU نیاز داره صورت نگیره و همین عامل باعث میشه که خودرو دچار کوب کردن بشه. این عامل معمولا در همه موارد، چه دور پایین، چه حالت سرد، چه گرم، چه دور بالا مشاهده میشه و اگر کوب کردن در این حالت ها رو دیدید، بدونید که ایراد اون ممکنه از سوزن‌های انژکتور باشه. اما یکی دیگه از قطعاتی که خرابی اون باعث در واقع کوب کردن خودرو میشه، کویل خودرو هست. همونطوری که گفتم، کویل ولتاژ رو از طریق وایر به سر شمع میرسونه. اما اگر کویل نیمسوز باشه، میدونید که کویل دو تا سیم پیچ دیگه، هر کدوم از کویل ها دو تا سیم پیچ اولیه و ثانویه دارن که البته من به صورت مفصل توضیح دادم. کویل ها لینکش هم بالا میذارم ببینید، این ویدیویی که درباره کویل گذاشتم درون کانال. ببینید کویل اگر نیمسوز باشه، ضعیف باشه، حتی ممکنه برق ورودی به اون ضعیف باشه یا اتصالاتی که در واقع سوکت به سر کویل داره ضعیف باشه یا سوفات شده باشه، باعث میشه که ولتاژی درستی به سر شمع نرسه و این جرقه ناقص صورت بگیره. همین عامل باعث کوب کردن خودرو میشه و در نهایت اگر همین عوامل باعث کوب کردن خودرو نشه در روند ارزیابی، تنها موردی که میمونه ECU خودرو هستش، به جز ایرادات مکانیکی که ما در این ویدیو بحثمون نیست. حالا ایرادات مکانیکی هم در پایان اشاره میکنم. ECU خودرو در واقع تنظیمات و برنامه‌های تمام این سنسورهایی که گفتم خدمتتون، از سنسور اکسیژن گرفته، از
فشار پمپ، دستور به پمپ، کوئل، سوزن‌های انجکتور، سنسور دریچه گاز به وسیله همین ECU تنظیم میشه و برنامه ECU هستش که تمام این موارد رو در کنار همدیگه بالانس میکنه. اگر ECU ایراد سخت افزاری یا نرم افزاری داشته باشم باعث ایجاد کپ کردن میشه. البته بیشتر ایرادات نرم افزاری ایجاد میشه، اما در بعضی مواقع مثلا ممکنه IC کوئل ایراد داشته باشه، در واقع اتصال ضعیف داشته باشه، اتصال کوتاه کرده باشه. همین عامل هم در ECU ممکنه باعث ایجاد کپ کردن در خورده بشه، یعنی کوئل سالمه منتها IC مربوط به کوئل در ECU ایراد داره. اما ایرادات مکانیکی که باعث ایجاد کپ کردن در خورده میشه، اولا شما کمپرس پایین موتور، هر سیلندری که کمپرسش پایین باشه، یک مورد. دو، واشر، سوختگی واشر. سه، در بعضی مواقع روغن موتور اگر مناسب با خودرو یا موتور خودروی شما نباشه باعث ایجاد کپ کردن میشه. مثلا در خودروهایی که فیلرهای اون تایپیت های اونا هیدرولیکی هستش و با روغن تنظیم میشه، سوپاپ ها جریانشون، باز و بسته شدنشون با بستگی به روغن داره. در خودروهایی که سیستم CVT داره مثل EF7، دنا، سمن، این موارد هم چون با روغن در واقع تنظیم میشه، باز یا بسته شدن سوپاپ ها، این هم باعث کپ کردن میشه. خیلی نادر هستش ایرادات مکانیکی، چون ایرادات مکانیکیش وقتی به وجود بیاد خیلی کم پیش میاد که باعث کپ کردن تنها بشه. یعنی ایراد به قدری واضح میشه که شما ایراد رو در جا متوجه میشید و اقدامی برای برطرف کردن تعمیر خودرو انجام بدید. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. اگر این ویدیو مفید بوده، لایک و کامنت شما باعث میشه که هم انرژی بیشتری به ما بده، هم دوستان دیگری و تعداد افراد بیشتری هم این ویدیو رو ببینن.